شبکه‌های اجتماعی پر از اعلان‌های دعوت به حج شده است. چرا توجه مردم به حج در تاجیکستان یکباره زیاد شد؟ شرایط مردم بهتر گردید و یا رفتن به حج به یک مسابقه تبدیل شده است؟ امروز در دوشنبه از ساکنان همه سوال را می‌پرسیم و در آخر یک روحانی شرح می‌دهد که از نگاه دینی برای کدام گروه مردم رفتن به حج حتمی است و برای کدام گروه نه. خانه خدا را هم هر کس میسر نمیکند و نرفتن اونجای و زیارت کردن و اونجا را دیدن و عمره رفتیم. فرضی کمتر شرایط ما نمیشد ما عمره رفتیم. شما خودتون حج رفتید؟ نه آخی نرفتیم چون که خود درمون کمتر نمیرسه. قوت ممکن است شما ما هم حج میریم. خانه که احوالی مردم بهتر شده است. این یکم سبب دیگه سبب که مردم خیلی حاضر مملکتی مسلمانی حساب میشه محمد مسلمانی باید این سنت پیغمبر به جا بیارین. خود شما حج رفته؟ نه. چرا؟ شرایط نیست. اگر شرایط باشد شرایط باشد اینا میدیدن در کار شرایط باشه رفتن در کار ما نفق خور هستیم مکبری به یک مهنت حلال به حج رفتن به یک نفقه نمیشود. ایرو همی تنجی اولی تنجی نباشه چیکار میره حج از نرخنوا بسیار بلند دیده که زندگی ما خوب است شرایط ما خوب است وجود ما همه جهت ما بعضیا به این نظرن که حج رفتن یک مسابقه شده است که هر کس دارد ندارد قرض کرده حرکت میکند که خب من این فکر نمیکنم کسی که در فکر حج است شب روز فکر میکنه به حج میرود من این خیلی فکر میکنم اگه مسابقه شما نمیدونم برادر عزیز من چی گفتم نمیتونم من پول داشتم این حاضر میرم دیر میشه رفتن حاضرک این حاضر میرم ندارم پول خال ندارم داشت باشم همین حاضر همین دقیقات دیر شد دوست رفتن بچه خوی حج قرضه هم قرضونه ادام میکنه هیچی دیگه پیشتر برای چه توجه نبود پیشتر برای اون که دولت نمیمون شو برای که نرخ ارزان‌تر شدگی حاضر نسبت پیشینو دسترس شدگی آدم‌ها خیلی شرایط دارن میرن بعضی میگن که حج رفتن یک مسابقه شده است. نه یکی مسابقه نیست یک نمودی فرض خیلی مقصد که همه با شرایطش نوبت نمیرسه برای فرض رفتن اما جای مقدس از زیارت رفتن میرن این هم بهترینه. حج روانه دخواه چانساز شده البته نیک حوالی که نقص شدن که بگیره برو رفتن یک جای دیگر بسیارتر اساسا رسیه ده کار میکنن همی فرزندان میخواهن که پدر و مادر تیسر به حج بروند سین سالی پدر مادرم به یک جای رسیدن چی میخواه آدم؟ بعضی میگه که یک مسابقه شده است. روم سفیش دگنی درک ندارم. خود شما حج رفته؟ نه آخه کی میبرم بچه دارو میبرم. تو بری من کار خوب میشوم. البته معلوم است که حج یکی از رکن‌های پنجگانه اسلام است یعنی به اصطلاح متوجه بینوی مسلمانی یکی از اون انجام دادن حج است. حج بر نفری فرض می شود که بالغ باشد عاقل باشد و آزاد باشد. وقتی که بالغ میگیم بر کودک فرض نیست وقتی که عاقل میگیم بر دیوانه فرض نیست و این چنین امنیتی راه تامین باشد و دارایی مالی داشته باشد و این چنین سلامتی جسمانی او برقرار باشد یعنی شل نباشد یا که یگان بیماری و این چنین مال نفقه داشته باشد که حتی افرادی که در کفالت او قرار دارند تا بازگشت تامینات خود را یافته بگیرند. شخصانی که بیمار هستند یا شل هستند یا نابینا هستند برای اینها از نگاه شرعی بر ذمه اونها حج فرض نیست یا از جهت محض ولی که مال داشته باشه نفقه داشته باشه که تا بازگشت هم بر خودش و هم بر افرادی که زیر دست اون هستند تامینات او پورا برسد مال او